من باز هم مجبورم از خودم مثل بزنم. من چی کار میکنم؟ این کاری که میکنم من دیدم خیلی ها میکنن، میذارم یه چند روزی باشه و اون حالتی که سر شوق بودم و این داستان نوشتم تموم بشه، فوراً اینو برای چاپ نمیدم. یه دوباره میشینم در خلوت خودم، این دفعه با عقلم، با اون منطقی که دارم، داستانی که میشناسم یا که مثلا به عنوان یه خواننده میخونم و معمولاً بغل داستان برای خودم یادداشت برمی‌دارم. میگم این صحنه زیادی بود، این صحنه احمقانه بود، این صحنه خیلی خوب بود، خوشم اومد، این اگر که اینه چرا اینه برام کنن ایراد گرفتن. خودم از خودم شاید فقط از رو خط بشناسی که این همون آدمی است که این داستان نوشته. اینجوری برای خودم مینویسم و ببینم میزان اشتباهاتش، باز منو میکنم بازنویسی بکردم، تاشم میبینم اصلا به طور کاری این داستان لزومی در چاپ بشه. اینم بهتون بگم که خودم وقتی که بعد از این خوندم باز این سوال از بابت خود من میکنم. بعد میگم نه، بسیار چیز مزخرفی در پاره کردن و دور ریختن و چاپ نکردن استاد بی‌نظیری هستم. شاید شوخی میکنم، بی‌نظیر واژه خوبی نیست، بی‌نظیر بودم. از به حضورتون سطل آشغال من پر از چیزایی هستش که من نوشتم و پاره کردم، دور ریختم. من 140 تا داستان برای مجید داشتم، 140 تا. همه اینا رسوندم به 38 تا، چون بقیه یا بیمزه بودن، خنک بودن، فقط به درد همون رادیو میخورد، یا مثلا یه بار مصرف بودن. اون هسته و چیز اصلی و مهمی که یه داستان باید توش داشته باشه نداشته. بعد از اینکه این کارا رو کردم میدم اعضای خانواده‌ام میخونن. وقتی خانواده‌ام میخونن بیرحمانه، واقعا بیرحمانه میگن این چی است. اولین سوالی میکنم که میپرسم، مثلا فرض میکنین گروخ به نظر تو این داستان میتونه بغل اون داستانهای قبلی بشینه یا نه؟ نمیخوام بگم از اونا بهتری یا نه، میگم میتونه این کنار اونا بشین یا آبرو اونا رو میبره، یعنی همسنگ اونا هست یا نه. شما که غریب نیستید، از اون داستانهایی بود که خب زندگی خصوصیم بوده، دادم به دخترم بخونه، گفتم اول اون بخونه که هم جوونه، حساسه، خب نسبت به پدرش هم حساسیت داره، احتیاط میکنه توی سن و فلانی حرفا اینا، و دادم به اون. گفت هیچ چیز شرم‌آوری توش نیست، تو سختی، بی کسی، تنهایی تو مدیریت کردی و تونستی برسونی. برام خیلی این جملاتش اینقدر به دلم نشست و دیدم خیلی حرف خوبی زد. گفت تو اینا رو خوب مدیریت کردی، نه پول کسی رو خوردی، نه کار بدی کردی، نه کار زشتی کردی، هیچ کاری که چیز نکردی، خیلی راحت برداشتی حرفا رو زدی و در صورت مدیریت کردی این کارو. به هیچ عنوان من به داستان نویس و به نویسنده و به کسی که خودش دست به قلم هست و می نویسه من داستان نمیدم بخونم. برای اینه که هر کسی که داستان می نویسه یک سلیقه‌ای داره، یه موقعیتی داره، خودش نمیتونه جای یکی دی بذاره. میتونه بعد از اینکه چاپ شد بخونه، ولی وقتی بهش بدی بگی هر کارش بکنم، دقیقاً با نوشته خودش میسنجه. یه وقتایی میبینی که یه داستان تخصصیه، من یه چیزهایی تو این نوشتم، تحقیق کردم، اینا رو نوشتم. مثلا بچهای قالیبافخونه رو من برای آدمای بیسوادی که قالیبافخونه قدیم کرمان کار میکردم خودم براشون بعضیا رو میخوندم و مچ من میگرفتم، نه اینجاش اینطور نیست، این باید اینطوری بشه، یا نقش گفتن اینه، تو اینجا رو اشتباه کردی. چون به هر حال یک حرفه تخصصی بود که هر کسی از این سر در نمی آورد. چیزای خیلی تخصصی باشه این کار میکنه. عرض به حضورتون که ویراستاری از اون موقعیت هایی هست که در جوامع مختلف نقشاش متفاوته، یعنی یه نقش ثابت نداره. اون چرا که من در ایران میدونم دارم میگم و چیزی هم که شنیدم از اونجا این هست که ویرایشگر یعنی یک آدم داستان شناس که در حقیقت چیزی ما تو ایران بلام داستان شناس شاید نداشته باشیم. میتونیم به عده‌ای بگیم که اینا نقد داستان میکنن یا مثلا راجع به داستان مطلب مینویسن، اینا هستن، ولی داستان شناس اونه که اگر میخواد چیزی رو از من ویراستاری بخواد بکنه، منبع و مثل، باید تمام واژه‌هایی که من به کار میرم
بشناسه، واژه‌های حساسی که من به کار میبرم بتونه اینا رو بشناسه. یه وسط یه چیزی رو این نذاره که به هیچ عنوان نخوره، اصلا تو چت من نره. چرا؟ برای این ببینیم الان ما وقتی که مورد حافظ مثلا صحبت میکنیم یه جمله جالبی بعضی میگن و درسته، میگن ببین این من باب مثل این بیت خیلی خوبیه، فوق‌العاده است، اما حافظانه نیست. میدونی حافظانه نیست، یعنی واژه‌هایی که حافظ به کار برده در شعرهای دیگه‌اش اصلا توی این حضور نداره، یا بافت شعر حافظ نداره، حافظانه نیست. باید اینقدر تسلط بر نثر و موقعیت فکری اون نویسنده اصلی داشته باشه که بتونه در هر صورت اگر تغییری میده اینا. من هیچ وقت یادم نمیره داستان اولیه‌ام و احمد شاملو که چیز بود، سردبیر مجله خوشو بود، به اون دادم، چنان این تو این دست برد و کار کرد که من خودم اصلا دیدم خیلی خوبه. ولی بهشم گفتم که استاد شما اصلا از خودتون بالاش میذاشتین اینقدر این دست بردین. گفت نه، مایه اصلی این داستان خوبی بود، این موقعیتی که ایجاد داشت، این موقعیت خیلی خوب، من این دوست داشتم. من فقط یه کاری کردم که به مجله ما بره. اینجا دیگه ویرایش تبدیل میشه به چی؟ به این که بیاد اینو پالایش کنه و در حقیقت پالایش کنه و دیگه آرایشش نکنه. فرق میکنه آرایشگر و پیرایشگر. منتها اون که آرایش میکنه خیلی کارش سخت‌تر از پیرایشه. میدونین چرا؟ برای اینی که باید اونقدر مسلط باشه به نثر اون آدم، اینقدر واژه‌های اون بشناسه تا وقتی که بتونه اینو تبدیل بکنه. اصلا به طور کلی تو خارج از کشور من شنیدم اصلا سیاست نشر اونجا بر اساس ویراستاریه. ویراستار داره. الان اینجا هم تعدادی از این ناشرین هستن ویراستار دارن، تا اون نخونه این کار نمیکنن. آدمای بسیار بسیار واردی هستن اینا. خیلی هستن زندگی خودشون مینویسن میدن اینها و اینها درستش میکنن و چقدر خوب میشه، برای اینی که کارشون اینه. اکثر این رؤسای جمهور و آدمایی که آدمای مهمی تو دنیا در هر صورت سیاسی هستن وقتی مینویسن این میدن به یک ویراستار برایشون درست میکنه و اینها خب برای یه حرفه است، یه حرفه بسیار بسیار مهم و با ارزش و اینها. خودم هم 2-3 داستان ویراستاری کردم و دوست داشتم. یه زمانی مشاور یک ناشر بودم و داستان‌های هانس کریستیان اندرسن رو که سال 32 ترجمه شده بود و یک نفر نوشته بود و تمام واژه‌ها و تمام نثری که به کار برد بود اینقدر کهنه بود که امروز بچه‌ها و هیچ کس خیلی نمیفهمید. اونجا من پیشنهاد کردم که این باید چاپ بشه، ولی واقعا دوباره باید این یه ویراستاری بشه و انداختن گردن خودم. گفتم من اصلا ویراستار نیستم، نکردم این کار، نشستم و این کاری کردم. به هر حال یک مسئله و چیزی هست که در ایران خیلی راجع بهش صحبت نمیشه ولی کم کم داره جا باز کنه، اما در دنیا بسیار بسیار مطرحه. تصویرگری، من به عنوان نویسنده دارم حرف میزنم. در حقیقت به نظر من فکر میکنم به جای من الان باید ناشری اینجا باشه و اون بتونه حرف بزنه را، چون تخصصش درونه، چون به هر حال اون دیگه شامل مسئله تجاری میشه. تا وقتی که کتاب دست نویسنده داره مینویسه، یک کار هنری رو داره میکنه، داره داستانی رو مینویسه، داره شعر مینویسه، یک کار هنری. به محض اینکه این تبدیل میشه به کتاب، کاغذ و مقوا و چیزای دیگه که میشه چاپ و همه مخارجی که در میاد تبدیل میشه به یک کالای تجاری که ریشش درست هنری هست ولی در اصل دیگه تبدیل میشه، باید پول بیاره و باید فروش بره، باید طرف وادار بکنه به این که بره و جیبش خرج بکنه و اینو بخره. پس بنابراین اون میتون مشتریشو بشناسه. این من نباید جواب بدم، اما به این جهت که من نویسنده هستم و سالها تو این کارا بودم و هستم، نظر خودم دارم میگم. این تصویرگری که برها روی جلد هست، تا اونجایی که من میدونم چیزی که من میپسندم با کمترین خط بیشترین حرف زده بشه.
زمینه خالیش بیشتر از خود تصویر باشه، داستان لو نده. الان ما داریم این کتابایی که گفتیم بانو پسند یا چیزای دیگه، خب اونا عادت دارن دیگه. یک زنی هست اینجوری نشسته و اینجوری پشت سرش یک جاده‌ای هست، یه مردی چمدون دستشه و داره میره. این معلوم میشه این شوهر این بوده، قهر کرده، شوهر داره میره. دقیقا همه چیز تو این تعریف میکنه. این اصلا نمیتونه جلد خوبی برای یک کتاب لااقل هنری باشه. ممکن تجاری باشه، خیلی این میپسندن. این تصویرها میتونه کارکرد تجاری داشته باشه. بسیاری از موقعات تصویر با کمک داستان میاد. اون کتاب ماه شب 14 یا مثل ماه شب 14 چون مربوط به کاریکاتور بود و داستان معلمی است که میره توی محله قدیمی سنتی و به بچه ها کاریکاتور درس میده، میگه که پیرا کاریکاتور جوونیشون هستن و شما برین اینا چهره اینا رو بردارین و کاریکاتورشون بکشین. خب ما باید کاریکاتور تو این داشته باشیم، باید در جاهایی باشه که اهل محل و پیرمرده و پیرزنا کشیده بشه. فقط نمیشه این تعریف کرد. اون اومد به کمک داستان که من تونستم داستان رو بیشتر تعریف کنم. یا مثلا فرض میکنیم اردشیر رستمی، ازش خواهش کردم که تعدادی طرح برای اون افسانه اون مرغ کوچکی که عاشق دختر سلطان میشه داشته باشیم که اول هر فصلی بذاری. به نظرم اونم کمک کرد به خود داستان. وگرنه داستان خودش اگر بتون حرفش بزنه لزومی به این چیزها نداره. تصویرگر باید کتاب بشناسه، مخاطب کتاب تشخیص بده و بعد بر اساس مخاطب کتاب، چون گفتم اینجا دیگه یک کالای تجاریه، اگر که آدم هوشمندی باشه اول نویسنده رو میشناسه، این چیزی رو آدم بعد داستانش میفهمه، بعد مخاطب میفهمه، بر اساس اون میکشه. وقتی که یک نفر وارد دفتر ناشر میشه چند چیزی با خودش در میبره. یکی این که کتابش برمیداره میبره اونجا، کارهایی که روش زحمت کشیده کار کرده. عده‌ای به به گفتن و پسر خاله و پسر عمه و دوست و رفیق و فران استاد و اینا گفتن این خوب و خودشم خوب خیلی خوشش اومد داره میبره شد، اما به هیچ عنوانی اسم نداره، هنوز نمیشناسه کسی رو. این نویسنده دو جور معمولا باش برخورد میشه. یا این که این میاد به صورت تیراژی حساب میکنه، به صورت شمارشی حساب میکنه، میگه من مثلا روی جلد هر دفعه که چاپ بشه از مثلا 4% از 3%، ما شنیدم حتی 2% بهش داده میشه تا 20-25%. یه وقت هست میگه این چند اصلا این کتاب تو اینی که آوردی قیمتش چنده؟ یه جا کتاب میخره طرف هر چی درش خواست چاپ میکنه، هر قدر خواست چاپ میکنه، نخواست چاپ نمیکنه، ضرر کرد که رو دستش میمونه، تو انبار میمونه اینا. ولی یه کسی هست اسم داره و میشناسنش، 4 تا دوست فیلم رو کاری ساخته شده، مسلماً با یکی دی فرق داره. اون دست بالا هست برای اینی که با یک تیراژ اومده، یه اسم خب به هر حال اسمی که سالها براش کار کرده، زحمت کشیده، هر چی بنویسه میخرن شد. این آدم میاد میگه که من میخواد کتابم فیلم بشه، به شما ارتباطی نداره. این میخواد ترجمه بشه، به شما ارتباط نداره. این مثلا فرض میکنه میخواد نمایشنامه بشه، روی صحنه برش، ارتباطی نداره. من اینو به زبان فارسی برای نشر در ایران در اختیار شما میذارم و این قدم بابت این دارم میگیرم و اونم میگه روی چشمم چشم کتابت اینجا میشه، چون این نشر ما رو میبره بالا، نشر ما رو اعتبار بهش میده، میره بالا. ولی یه جوونی از اون بهتر نوشته، قشنگم هست، این حرفا اینا، میاد و میگه که هر اتفاقی برای این کتاب افتاد تمام امتیازهای این اول کتابم مینویسه، مربوط به ناشر هست و شما حقی ندارین. اگرم باشه شما خواستم فیلم بسازن، خب یه مقداری به شما میرسه، ولی اصلش من باید اجازه بدم. اگه بخواد ترجمه بشه من باید اجازه بدم یا فلانی حرفا اینا. حالا برعکس میخوام بگم، یعنی اون ور بگم ناشرینی هستن که هر کاری که کردن، هر کتابی که چاپ کردن از یک حیثیت بالایی برخوردار بوده و این نامشون سکه است، نامشون بسیار بسیار نام مهمی است و ارزش این داره که آدم
پولم نگیره، یه چیزی هم دستی بده که توی اون نشر کتابش چاپ بشه و اون نشر اولین بار اینو در بیاره. چرا؟ برای اینکه اون ناشر سابقه بسیار خوب داره، اون ناشر پخش خیلی خوب داره، اون ناشر ویراستارای درجه 1 داره، اون ناشر چیزای غلط چاپ نمیکنه، اون ناشر کسی که با اون کار میکنه و کتاب اولش اون ناشر درآورده برای همیشه مایه افتخار اون هست. بنابراین اونجا حق ناشر هست که هر چی که میخواد بده که ما این مهر نشرمون که اعتبار در هر صورت چاپ مثلا کشوری مثل ایران هست روی این بخوره.